الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین آرزوها رو میکنم. امروز هم در ادامه جستجوی خودمون هستیم، گنج محاسبه رو چطوری انجام بدیم. من در مورد اهمیت اون مقدمه رو صحبت کردم در برنامه پیشین و الان در مورد معنی محاسبه میگیم. محاسبه چیه که اینقدر اهمیت داره و چرا باید به اون بپردازیم؟ کلمه محاسبه در واقع در باب مفاعله هست، به معنی حسابگری، مناقشه کردن در حساب. این بهش میگن محاسبه و در عربی میگه حاسبه یحاسب محاسبتا، محاسبه کردن در نتیجه مصدر باب مفاعله هست و به معنی مناقشه کردن و کار کردن روی نفس خودت، مناقشه هر فعلی، هر رفتاری، هر واکنشی، هر عمل کردی رو مناقشه کنی، اگر راه علاجی رو هم براش پیدا کنی که اگه عیبی داره اون رو به راه درست برگردونی. گاهن ما برای اینکه بتونیم علاج کنیم خودمون رو و مشکلاتمون رو حل کنیم باید مطالعه بیشتر بکنیم. خیلی از مواقع است که ما واقعا گرفتاریم و گرفتاری هامون رو بخشش علمش رو نداریم، فکر میکنیم حالمون خیلی خوبه در حالی که حالمون خیلی بده. فکر میکنیم بله داریم کارمون درسته، همه چی با ماست، همه چی درستی ماست، در حالی که واقعا راه رو خیلی بی راه رفتیم. هم خودمون رو آزار دادیم، هم دیگران رو دچار آزار و اذیت کردیم، هم کسانی که زیر سرپرستی ما هستند رو به وضعیت بدی انداختیم. چه بسا خیلی از پدر و مادرها به خاطر وضع بد روحی و روانی خودشون، به خاطر اینکه نفسشون رو مناقشه گر نیستن، نبودن از اول، همیشه فکر میکنن حق با خودشون بوده، باعث شده که یک شخصیتی که خودشیفته، یک شخصیتی که خلاصه همه نوع بدی ها رو در خودش جمع کرده و الان باعث شده خودش و دیگران رو از بین ببره. لذا برگشتن، تأمل کردن، اصلاح کردن و یه نگاهی به عقب بندازید. یه نگاهی به عقب بندازید. شما مثلا فکر کنید دارید در یک جایی حرکت میکنید و راه میرید، یک کشتزاری، و همینطوری راه میرید بدون اینکه به جلوتون دقت کنید و بدون اینکه به پشت سرتون هم یه نگاهی بندازید ببینید چی رو خراب کردید. اون وقت بعد مدتی توقف کن، نگاه کن، میبینی که خیلی از بوته ها رو خراب کردی، خیلی از مزرعه رو ضایع کردی، پا گذاشتی روی خیلی از چیزهایی که میتونست تبدیل بشه به یک بوته خوب و ثمری بده و همه رو له کردی. یا ببین در میان برف را میری، اگه پشت سرتو نگاه کنی میبینی که قشنگ راه رفتی یا بد راه رفتی. جای پا تبدیل شده به یک اثر هنری و زیبا، یا جای پایی که وجود داره همه چیزو بد کردی. لذا ما باید مرتب، به شکل مرتب برگردیم و اعمال خودمون رو مناقشه کنیم، با نفس خودمون صادقانه بشینیم که چه کار بدی کردیم. نه اینکه انسان همیشه عیب خودش رو به دیگران منتقل کنه. یک مثال جالبی میزنند و میگویند که یک شخصی وارد خونه خودش شد و کلیدش رو گم کرد، کلید از دستش افتاد. هوام تاریک بود، برق رو روشن نکرده بود، هر چیز ندونست که کلید برق کجاست و کلیدی هم که دستش بود، سویچ برق رو پیدا نکرد که برق رو روشن کنه و کلید هم از دستش افتاده بود، نمیدونست کجا افتاده. هوا تاریک بود، خونه شب. لذا نگاه کرد بیرون، واقعا برقایی که سر خیابون، چراغایی که سر خیابون رو روشن کردن، گفت که پس میرم اونجا که روشن‌تره دنبالش میگردم. بلند شد رفت بیرون، چمنی اونجا بود و خلاصه اون چراغی که روشنه، شروع کرد به گشتن داخل چمن‌ها به دنبال کلیدش. همسایه‌اش اومد گفت چیکار می‌کنی؟ گفت کلیدمو گم کردم دنبالش میگردم. اونم نشستن هر دو با هم یه مقدار دیگه هم گشتن. بعد همسایه‌شون گفت که مگه تو کلید تو کجا گم کردی؟ گفت که داخل خونه. خب پس چرا بیرون دنبالش میگردی؟ گفت که چون داخل خونه نور نبود، اینجا نور هست، اینجا دنبالش میگردم. خیلی مواقع هست که ما مشکلات درونی خودمون رو برای حلش میایم بیرون میگردیم دنبال حل، در حالی که مشکل در درون خود ماست. میخوایم مشکلی که وجود داره در درون ما، حلش رو بیرون برای ما تشخیص بده، برای ما راه حل رو بیرون پیدا کنه، از کسی دیگه یا حتی
میندازیم گردن دیگری. مشکل ماست، اما دیگری رو مقصر میدونیم، هوا رو مقصر میدونیم، زمان رو مقصر میدونیم، همسایه رو مقصر میدونیم، دوست و آشنا و پدر و مادر و بقیه همه اعضای خانواده رو مقصر میکنیم جز خودمون. و این راه گم کردنه. اصل موضوع رو باید پیدا کنی که ایراد تو در کجاست. تو ایراد در درونه. چرا این رو منتقل میکنی به بیرون؟ چرا دنبالش بیرون میگردی؟ و چرا میخوای سر خودت کلاه بذاری و گردن دیگران بذاری که این اتفاق افتاده؟ و یا حلش رو دیگری میخوای برات انجام بده. پس حل اولی در درون خودت. باید حتما نفست رو محاسبه کنی بر اعمالی که انجام میدی، نه محاسبه گری که بخوای اون رو دائما متهم کنی و دائما سرکوب کنی و دائما تحقیر کنی. نه، بلکه ببین ریشه این کجاست، از کجا آب میخوره که من چنین شخصیتی دارم. اگه دروغ گفتی بگرد دنبالش ببین چرا دروغ میگم، این دروغ گفتن از کجا اومده، ریشه این کجاست، و باید دنبالش بگردی تا بهش برسی. پس یکی از مهمترین اینها محاسبه نفس این هست که انسان، ببینیم تعریف امام ماوردی میگه ان یتصفح الانسان فی لیلة ما صدر من افعال نهاره. میگه باید حتما انسان صفحه بزنه، ببینه اون کاری رو کرده در روز، در شب بیاد مراجعه کنه این رو. مثل دفتر حسابی هست که همه شرکت ها، همه ما، حتی مغازه‌ای که شما، مغازه کوچیکی که شما دارید، شب قبل از اینکه مغازت رو ببندی حسابات رو نگاه میکنی، ببینی امروز چه شده، به کی قرض دادی، چقدر دادی، چقدر فروختی، چیکار باید بکنی، همه اینها رو مراجعه میکنی. و همه شرکت های دیگه همچنین. این گونه نیست که کار امروز و فردا و پس فردا و ماهای دیگه همه رو تلمبار کنه روی هم، بلکه مرتب حسابا رو میبندید، بعد روز فردا صبح اومد دیگه شروع میکنید. اون روز رو یا بدهکار هستید یا بستانکار هستید، نمیشه همینطوری مفتوح بمونه و روزهای زیادی روش بیاد. لذا اینه که باید اون رو محاسبه کنید. فإن کان محمودا امضاه و اتبعه بما شاکله و ضاها. میگه اگه کارش خوب بود اون روز، نتیجه این بود مثلا سود کردید، اعمالی که امروز انجام دادی رو شب محاسبه کردیم، ببینی خیلی عالیه، راضید ازش، در نتیجه ادامه میدی، تایید میکنی، ادامه میدی و این میشه روش. اگه بد بود اونا رو اصلاح میکنید. میگه اگه بد بود استدرکه این امکن و انتهى عن مثله فی المستقبل. اگه بد بود رفتارت، در همونجا اون رفتار رو کات میکنی، اون رو میبندی، دور میندازی و از این که مثل همین رفتار در آینده تکرار بشه درس میگیری که تکرار نشه. در نتیجه میبینی روز به روز در حال رشدی، روز به روز در حال پیشرفتی. شما این مغازه‌ای که داری، شب اومد حساب کردی، دیدید کار امروزت بد بوده، کاری که انجام دادی مراجعه میکنی، برای خلل در یه جایی وجود داره، اونها رو کات میکنی، اون خلل‌ها رو دیگه تکرار نمیکنی، اشکال‌ها رو دیگه تکرار نمیکنی و راهکارهای جدید رو به کار میبری که منتهی بشه به سود کردن و سود دادن، نه اینکه فقط همیشه در ضرر بمونی. و امام القیم میگه که این محاسبه نفس اینه که بتونی فرق بذاری بین چیزی که تمیز بدی بین چیزی که برگردن تو هست و چیزی که مال تو هست، ما له و ما علیه. هرچی بر عهده تو از واجبات، از اعمال دیگه، همه رو بشناسی و بدی ها رو هم بدونی. ببینیم این گنجی که ما داریم میگیم این گنجه، محاسبه آیا واقعا گنجه؟ فوائدی هم داره. ببینید این که اولین کار اینه که شما ضعف خودت رو میدونی، عیب‌های خودت رو میدونی، در نتیجه در هر جایی قرار گرفتی میدونی که من مثلا مثال عرض میکنم، میدونم که من یک شخصیتی هستم که این شخصیت بسیار عاطفی مثلا، خب در نتیجه باید مواظب خودم باشم. از این ضعفی که دارم، یعنی زیاد عاطفی بودن، از این باعث نشه که خیلی فریب بخورم. یا کسی هست شخصیتی داره شکاکه، میدونه شکاکه، پس باید مواظب باشی این شکاکی کار دست نده که رابطت رو با دوستات، با همسرت، با فرزندانت به هم بزنه. تو خودت این رو میشناسی از خودت،
پس سعی کن کنترلش کنی، یا اگر نیاز به دارو داری دارو مصرف کنی. همه اینها میتونه کمک‌های بسیار بزرگی به ما بکنه. پس اولین کار اینه که خیلی به ما کمک میکنه که ما عیب نفسمون رو میدونیم و همچنین خوبی‌هاش هم میدونیم. و این به اون معنی نیست که شما بدتون بیا از خودتون. شما فرض کنید فرزندی دارید، این فرزندتون امکان داره که یک عیبی داره، حالا فرض کنید یه چشمش نابیناست. فرزند دیگه ای داری میبینی خیلی قوی و توانمنده. شما نمیتونی بین این دوتا فرق قائل بشی از این جهت که بگی چون اونی که یه چشمش نمیبینه بدم میاد ازش، اینی که هر دو چشمش میبینه خوشم میاد ازش. نه، هر دو رو دوست داری، هر دو فرزند تو هستن. نفس انسان هم همینجوره. اگه عیبی داری و یه خوبی هم داری، همش تویی، این خودتی، باید دوستش داشته باشی و برای اینکه اون چشم نابینا رو هم بینا کنی باید کار کنی روش. اگه دوا داره، اگه درمان داره، اگه علاج داره، میری دنبالش به دلسوزی تمام، به محبت تمام. نه تنها اینکه خودت بهش اون رو عیبگویی نمی کنی ازش، در حضور خودش و در پشت سرش هم اجازه هم نمیدی هیچ کسی به خاطر اون چشم نابیناش بهش توهین کنه. پس خودت هم همچنین لازم نیست که به خودت توهین کنی. نقطه اول اینه که این باعث میشه که تو عزت نفس داشته باشی و عیبها رو از نفس خودت دور میکنی بعد اینکه اونها رو شناختی. و این نقطه بسیار مهمه. میگه که در قول بعضی از اهل علم میگه ولا شک ان معرفة العبد لقدر نفسه یورثه تذللا لله. کسی که خودش رو بشناسه بیشتر در بارگاه خداوند متواضعه. وقتی که من عیبهای خودم رو میدونم بیشتر در پیشگاه خداوند تذلل، تضرع و التماس میکنم که مواظبم باشه، التماس میکنم که عیبهامو ازم دور کنه. و همچنین وقتی که عیبها رو میشناسی جلوی تکبر رو از تو میگیره. وقتی که نمیدونی چقدر عیب داری غرور تو رو میگیره. وقتی که میبینی در یه جاهایی موفقیت‌هایی داشتی، مخصوصا موفقیت‌های ظاهری، پول به دست آوردی، جا و مقامی به دست آوردی، یادت میره که عیب‌های دیگر چیه. در نتیجه محاسبه کردن نفس به تو میگه ایراد و اشکال کارت کجاست و این باعث میشه که دچار غرور، دچار کبر، دچار نادانی و نفهمی نشی. مخصوصا اینکه بدونی منشأ موفقیت‌هایت همش خودت نیستی. تلاش خودت به اضافه توفیق خداوند که اصل و اساسه و گاهن دیگران، گاهن شرایط خوب باعث شده که تو موفق بشی. لازم نیست که خودتو از اون دیگری که در شرایط مثل تو قرار نگرفته بالاتر ببینی. فکر میکنی مثلا ما همه در یک کلاس درس خوندیم، یک درس رو خوندیم، یک محیط مشترکی زندگی کردیم، مستوای خانوادگی ما همه مثل همه، مستوای اجتماعی ما همه مثل همه، ولی یکی رو میبینی که شرایطی براش پیش میاد، خداوند یه شرایطی براش پیش میاره و توفیق پیدا میکنه که به جاهای بسیار بالاتری میرسه. یکی دیگری که از او هم استعدادش بیشتر بوده اون شرایط براش پیش نمیاد. اون وقته که انسان باید بدونه، نگه بله من اینقدر زرنگ بودم، اینقدر فلان و علان بودم تا به اینجا رسیدم. باید بگه خداوند این شرایط رو برای من فراهم کرد، اینجوری شدم. اگر اون دوست دیگم، اونی که با من بود، مثل من بود، استعدادش هم از من بهتر بود، اگر ایشون هم در چنین شرایطی قرار می گرفت حتما از من بهتر عمل می کرد. لازم نیست که انسان مغرور بشه. اینه که محاسبه نفس همیشه به تو میگه که کی هستی و جلوی انحرافاتت رو میگیره و مانع از منحرف شدنت میشه. میگه ابو دردا رضی الله عنه، یکی از صحابی پیامبر هست ابو دردا، گفت که لا يفقه الرجل كل الفقه حتى يمقت الناس في جنب الله. میگه انسان به درجه فقه و دانایی نمیرسه مگر اینکه در پیشگاه خداوند همه رو پایین بدونه. و میفرماید در ادامه ثم يرجع الى نفسه فيكون اشد لها مقتا. پس برمیگرده به خودش، اون وقتی که خودش رو بیشتر کنترل میکنه، بیشتر اون رو در اختیار داره. این یکی از فواید مهم این بود که ما نفس خودمون رو بشناسیم، توانایی هاش رو بدونیم، ضعف هاش رو بدونیم و این باعث میشه که نه غره بشیم به توانایی هامون و نه
از ناتوانی‌هایی که داریم هم ناامید بشیم. در حد اینی که داریم زندگی میکنیم و شاد و خوشحالیم و خودمون رو دوست داریم، به خودمون احترام میذاریم و حرمت نفسمون رو نگه میداریم، به اضافه عزت نفس. امام احمد برای تعدادی از شاگرداش این رو گفت که اینی لاقوم فی صلاتی فابکی حتی یکاد ینبت البقل من دموعی. میگه من شبها رو بلند میشم و نماز میخونم و اینقدر گریه میکنم حتی گریه‌ای که از چشمای من میریزه رو زمین امکان داره اگر دانه‌ای هم کاشته بشه اونجا سبز بشه. میگه اینقدر گریه فراوانی داره. فقال له ذلك العالم انك ان تضحك وانت تعترف لله بخطيئتك خير من ان تبكي وانت مدلل بعملك وان صلاة الدال لا تصعد فوقه. خیلی نقطه مهمی رو داره میگه. عالم دیگر گفت که میگه اینکه تو بخندی و در حال خندت اعتراف کنی به اینکه بنده مقصری هستی در پیشگاه خداوند، بهتر از این هست که گریه کنی و در حال گریت هم مغرور بشی به این گریه کردنت و این عبادت و طاعتت. ببینید چقدر مهم انسان بدون قدر خودش رو، قدر اعمالش رو بدونه و بدونه در کجا قرار گرفته است. لذا این نیاز به مراقبه داره، نیاز به محاسبه داره، نیاز به بررسی داره. و فایده دومی که ما میگیریم از این اینه که انسان به نتیجه میرسه که اعتراف میکنه به نفسش، اعتراف میکنه که حق خدا چقدر بر ما بزرگه و خودش رو دیگه اینجا صاحب همه چی نمیدونه. ببینید حضرت سلیمان وقتی که نگاه کرد به همه ملکی که داره، دید که جن در اختیار او هست، مسخرن براش، پرندگان مسخرن براش، حیوانات دیگه مسخرن براش، حتی قالیچه‌ای که پرنده هست و خیلی از چیزهای دیگه‌ای که در اختیار ایشون بود در اختیار هیچ بشری نبود. گفت هذا من فضل ربی، گفت این از فضل خداونده. چرا؟ چون میدونه قدر خودشو، میدونه که اینها از خودش نیست. ولی دیگری که قارون چیکار کرد بعد اینکه دید این همه ثروت داره؟ میگه ثروت‌های کلید خزائنش رو به چندین صد شتر اون رو فقط کلیدا رو حمل میکردن. ببین چقدر خزائن داشته، گنجینه‌های زیادی داشته که اونها رو برداشت کرده. ولی گفت که چی؟ گفت این هذا من عملی، گفت این مال خودمه، هذا ما اوتیتم هذا الا من علمی. میگه اینی که به من به دست آوردم، به من داده شده از علم و دانایی خودمه، دانشمه، زرنگم. و فراموش کرد که خداوند است که شرایط رو براش فراهم کرده، وگرنه هر آدم دیگری در اون شرایط بود همون رشد رو شاید میکرد. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر، فرصتی دیگر، همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.